چی شده؟ چیزی نه. پدرم چی میگفت؟ برای نان سباشه و دعوت ما کرد. مادرم هم خواستن. از مریضی مادرم از نامدنش تو برشون گفتی؟ یعنی تو دیروز گفتی آمده نمیتونه. مام گفتم مریض است. چیز غلطی گفتم؟ نه تو کدام اشتباه نکردی. بیبی احمد اگه میخوایی درباره این موضوع گپ بزنی. نمیخوایم گپ بزنم. بسیار خوب. بانش دیگه. بیا که نان آماده کنیم. آماده خانم هیچ چیز نیست. ما بازار رفته یگان چیز بخرم بعداً باز یک جا آماده میکنیم. بیا زود زیاد گشنه نیستم. پس اون باز گوش نمیشی. ما رفته زود پس میای. درست است.